ای مادر، امشب تو را یاد کردم، میانی اندیشه های چگیل، دمی که از حکمت دنیای نافرمان به تنگ آمدم. میانی روزگار پرمشقت و عذاب، دمی که اخترانی سپیر زیر ابر بچیر مانده و ناله مرغ شب به دلها وهم می انداخت، چهره نورانیت را پیش نظر آوردم. خیالم باز سرود الله می خواندی، شب زنده داری می کردی سری بالینم، و باز سرم را روی زانوانت گذاشته قصه و افسانه های شیرین می گفتی. دریغا که دوره بیغمانه کودکی به بازگشت رفت. کنون که بزرگ گشته و از تو دورم، سری هر صبح سیمایی برایم عزیزت از خواب پیش نظر می خیزم و غایبانه برای گناههایم منظرت می خواهم و تشنه دیدار و دعای تویم. دعایم ده مادر جان، صد جان و دل فدای یک مدعای مادر. فتح و کشایش آرد دست دعای مادر، بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان، انگیزه است شاید از اللهای مادر. گر شعرک سرودم از بود و از نبودم، در طینتم سرشته سوز و نوای مادر. آغاز آفرینش در رحم اوست زین رو، صد داستان برآید از یک جای مادر. من یک نفس نباشم به یاد ذات قدسش، از سر سپردگانم جانم فدای مادر. از سطوت و ز شهرت گر بر فلک زنم سر، تعظیم می کنم باز در پیش پای مادر. خیره بر آن کسانم کز خویشتن رضایند، یک بار ناشنیده حرف رضای مادر. غافل از آن که خورشید از شرق بر نخیزد، باشد طلوع گوهر از خاک جای مادر. گردون صفا ندارد چشمش ضیا ندارد، گر در زمین نباشد نور و ضیای مادر. دنیا بقا ندارد اما بر رغم صد مرگ، باشد بقای عالم محض بقای مادر. دنیا چه نارسا بود هستی چه ناسزا بود، خلاق گر نمی بود مهر رسای مادر. تابد زمین پهنا چون دشت خشکساره، اشک اگر نریزد از دیده های مادر. به انتهاست دنیا از آن که سوی نیکی، هیچ انتها ندارد هیچ ابتدای مادر. جز چار درد زادن دردی دیگر نخواهد، از چار سمت دنیا آید صدای مادر. شاه و گدا نمانده در عهد ما ولیکن، مردند جمله شاهان آخر گدای مادر. غمخوار و غم شریکان از موی سر زیادند، اما بر روز سختی خالی است جای مادر. گر شاعران عالم یک جا مدیحه گویند، یک بیت هم نارزد اندر ثنای مادر. از مرمر و زبرجد گر پیکره تراشند، کی می کند تجسم رنج و عنای مادر. عالم ستانکانش گردن شکستگانش، رفتند چون شکستند عهد و وفای مادر. در جنگ های دنیا امیدهاش مردند، جاوید لیک زنده است امیدهای مادر. در دو بلای دنیا بگریفت مادری زار، نگریفت لیک دنیا در دو بلای مادر.
گاها جفا کند تا آدم شویم الها. دیگر جفا نماند غیر جفای مادر. تا یک شوند خلقان در زیر چرخ گردان. بینید یک کتازان قد دوتای مادر. غمناک و خاک بر سر زانم که 7 دریا. از گریه چون نخشکد روز وداع مادر. بود مادر ره‌آموزم، ره‌آموزی شب و روزم. الفبای حیات خود از این استاد آموزم. به حق شیر پاک او که بود روز غذای من. عصای پیری اش گردم خدا گردد رضای من. پیش پای آچم گل می کاشتم، گل می کاشتم، گل صد رنگ می کاشتم. خاک قدمش به دیده می برداشتم. آچه دیگره به خدا که آچه دیگره. او باورم کنه ناچه او جان و جیگره. در خوابم دیدم آچم خمیر کرده ایسته. رفیدش به دست چپ کلچه فتیر بسته ایسته. ای چگدانی او علو بروش سوخته ایسته. ای خوابم خستم دیدم که آچم نیسته. آچه دیگره به خدا که آچه دیگره. او باورم کنه ناچه او جان و جیگره. ای آچه کجایی که بیگویی دختر جان. ما در برت راست باشم او بگم جان آچه جان. این لحظه را من به نرخ دنیا ندهم. این لحظه غنیمت بوده است آچه جان. آچه دیگره به خدا که آچه دیگره. او باورم کنه ناچه او جان و جیگره. خدا یک تا و تو یک تای مادر. برایم از همه بالای مادر. نه نان و نه دنیا می پرستم. برای من تو خود دنیا مادر. بهرمنی ستم کش چون تو دعاگر نیست. آرامی و قراره هرگز ندارم آچه، هرگز ندارم آچه. دانم شود میسر دیداری تو به جنت. من جنتی خدا را بس انتظارم آچه، بس انتظارم آچه. ای آچه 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 من به تو خارم آچه، من به تو خارم آچه، من به تو خارم آچه. بر دیدنی رخی تو والله که زارم آچه، والله که زارم آچه، والله که زارم آچه. در روی خواهری خود نقش تو را ببینم. تسکین نمیشود دل در دل فغانم آچه، در دل فغانم آچه. من که تو را نبینم در سهم حولی خود. چون در دو سهارا از دل برارم آچه، از دل برارم آچه. ای آچه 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 من به تو خارم آچه، من به تو خارم آچه، من به تو خارم آچه. بر دیدنی رخی تو والله که زارم آچه، والله که زارم آچه، والله که زارم آچه.
ناگه به چشمم افتاد پیراهنی سفیدت، بوی تو آمد آچه دل بیقرارم آچه، دل بیقرارم آچه. آمد به خاطر من ایامی کودکیم، گل بودم و تو بودی فصلی بهارم آچه، فصلی بهارم آچه. ای آچه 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 من به تو خارم آچه، من به تو خارم آچه، من به تو خارم آچه. بر دیدنی رخ تو والله کی زارم آچه، والله کی زارم آچه، والله کی زارم آچه، والله کی زارم آچه. زندگی را دوست داشتم از برای مادرم، از برای خنده ها و لبخشای مادرم، چون که مادر خنده بر من الله‌های اولین زندگی معنا گرفت از مهر جان مادرم. دو چوه رو به میلت فضل او اولم رساست، این سرف روزی برای مادری توجیک بس است، مادری توجیک اندر در دو اولم سرفراز. ای خدا سولیم نگه دارش بکن عمرش دراز، بس که دل سوز است و غم خور است و با عقل و خرد، او خردمندان عالمگیر را می آفرد. دو چوه را به میلت فضل او عالم رساست، این سرافرازی برای مادری توجیک بس است. مادری توجیک فردوسی و سینا آفرید، ای بسا فرخنده مردم توانا آفرید. آفرید عینی و ترسون زاده بابا جان غفور، عالم و آدم گرفت از حکمت توجیک نور. دو چوه را به میلت فضل او عالم رساست، این سرافرازی برای مادری توجیک بس است. ای مادر دلسوزم ارمان شب و روزم، بر راه تو چشم چار می دوزم و می دوزم. باشه تو را جویم بهر تو سنا دویم، سطر بر نام توست می بویم و می بویم. با هستی ای تو زارم ای مادری غمخوارم، 100 سالت ببینم ای دولت دیدارم. بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم بزمان چشم و روی مادر. نمی ارزد هزاران عقده گل و یک تار سفید موی مادر. خوشی زندگی را زرپرست گفت تا زر است، پول و مال در بر او هم نقره از مرمر است. از یتیم پرسیدند کیست آن کی بهتر است، گفت مادر آه مادر، مادری جان مادر است. خدا یکتا و تو یکتای مادر، برایم از همه بالای مادر. نه نان و نه دنیا می پرستم، برای من تو خود دنیای مادر.